به نام خدا. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید و عزیزانی که صدای منو در پلتفرم‌های دیگه میشنون. خیلی خوش آمدید. همچنان با اون مشکل همیشگی که نه، مشکل 2 ماه اخیر و عذرخواهی میکنم بابت صدا. تحلیل امروز در مورد سوریه هست، در مورد پشت پرده و عوامل اصلی که این اتفاقات داره رقم میزنه. ببینید، در 2 تحلیل قبلی ما در لایه‌های مختلف ما این اتفاقات بررسی کردیم. وقتی یک اتفاقی در سطح منطقه، یک کشور و حتی یک استان شما در نظر بگیرید، یک ملت رخ میده، قطعاً بازیگرهای مختلفی دارن و این بازیگرها لایه‌های مختلفی دنبال میکنن، اما همیشه سر اینها رو اگر بگیری میرسی به یک هژمون. یک هژمونی که در دنیا هست، حالا میخواد نفوذ خودش رو گسترش بده یا یک هژمونی میخواد بیاد مثلا جدیداً خودش رو تثبیت کنه. این لایه اصلی هست که این اتفاق داره رقم میزنه. پشت پرده بحران سوریه هم هژمون غرب به رهبری آمریکا است و برای اینکه بفهمیم چه اتفاقی افتاده باید برگردیم به 2-3 سال قبل، بعد از زلزله ترکیه. اون موقع کانال یوتیوب نبود، ما کانال تلگرامی و توییتر جای دیگه داشتم. تحلیل های بعد از زلزله ترکیه گذاشتم که کمتر کسی بهش توجه کرد، اهمیت ندادن، خیلی‌ها میگفتن واقعیت نداره. و بعداً مدارکی پیدا شد، چندین ماه بعد، 1 سال بعد مدارکی پیدا شد که اون تحلیل ها رو اثبات میکرد. اون تحلیل ها چی بود؟ این بود که دولت ترکیه به نمایندگی از ناتو اومده بود نزدیک به 150,000 نفر نیروی تروریست. اینها هسته اولی کسایی بودن که نخبه بودن در بین اون تروریست هایی که در مناطق شمالی سوریه، اینها در بخش ادلب و مناطق مرزی با ترکیه جمع شده بودن. اون زمان دولت بشار اسد سقوط نکرده بود دیگه. اینها همه بعد از حلب اومد اون استانهای شمالی جمع شده بودن. دولت ترکیه میاد 150,000 نفر به عنوان هسته اولیه رو برمی‌داره میبره تو استان هاتای خودش، استان اسکندرون سابق سوریه که میشه استان هاتای کنونی ترکیه. با خانواده اینها رو میبره اونجا. خود ترکیه میاد شهرونداشو از استان هاتای جابجا میکنه، یعنی بافت جمعیتی اون شهرستان استان رو تغییر میده و این تروریستا برای اینکه تداخل پیدا نکنن با جمعیت ترکیه، نه یا دردسر ایجاد نکنن، حتی حاضر میشه بافت جمعیتی ترکیه رو تغییر بده. بسیاری از ترک‌ها رو جابجا میکنه. بخش‌هایی هم که میمونن مردم ترکیه کسایی بودن که حالا اقتصاد و منطقه دستشون بود. اینها رشد جمعیتیشون هم خیلی کم بود، تقریبا منفی میشه گفت اون مناطق. و این عرب‌ها و اون مناطق سوری‌ها که رفتن اونجا و تروریست هایی که از کشورهای دیگه اومدن شروع کردن خودشونو اونجا وقف دادن، تونستن نقاط مختلف رو بگیرن و اتفاقا میگن رشد جمعیتی خیلی زیادی داره و حتی اخطار میدن تا 15 سال دیگه اون مناطق اصلا کلا عرب میشه. حالا به این بخش هیچ کاری نداریم. هدف از این کار چی بود؟ این بود که بیان توسط رهبران ناتو، رهبران نظامی ناتو، اینها رو آموزش بدن و اون هسته اولیه 150,000 نفر تبدیل میشه به نزدیک به 300,000 تروریست فعال که آموزش دیدن. حساب کنید اینها داعشی هایی بودن که آموزش دیدن مثل اونها. در روندی که دولت بشار اسد سقوط میکنه تنها 40,000 نفر از اینها فعال میشن، یعنی اینها نیروهای فعالشون بودن. مابقی اونجا هستن، اون بخش استان هاتای دارن زندگی میکنن با خانواده. و الان که دولت سوریه سقوط کرد، اینها به مرور، ببینید یه دفعه وارد نشدن، به مرور وارد بدنه سوریه شدن، مردم سوریه شدن. بخشی از اینها خب خارجی هستن، اینا تکلیفشون روشنه، دور جولانی و رهبران گروه‌های تروریستی میگردن که اینها با خارجی در ارتباطن، مثل اون چچنی‌ها و جاهای دیگه که اومدن اون قسمت فعالیت میکنن. حتی از ایران هم اونجا افرادی هستن. اما مابقی اینها سوری بودن، نیروهای سوری بودن، شهروندان سوریه بودن. اینها مربوط به قبایل مختلف سوریه بودن. اینها برگشتن تو قبایل خودشون. تو 1 سال گذشته که حالا از سقوط دولت بشار اسد تقریبا میگذره، اینها برگشتن توی قبایل خودشون ساکن شدن. توی تحلیل دیروز و پریروز من مراحل قبلی خدمتتون عرض کردم، گفتم تو یک لایه هدف اسرائیل و آمریکا این بود که بیاد دولت سوریه رو تبدیل کنه به یک اردن دیگه، قسمت جنوبی و شمالیشو به مرور تجزیه کنه توی یک فرایند طولانی مدت، یعنی اول خودمختاری بده، توی 20 تا 30 سال اینها میشن یک کشور مستقل که بدون دردسر، بدون ایجاد تحریک سوری‌ها، تحریک ناسیونالیسم عربی، اینها بیان مستقل شن و سوریه رو تجزیه کنن و اینها بشن گارد، محافظی برای اسرائیل. چرا اسرائیل؟
چون عرض کردم بازم تو تحلیلای گذشته اسرائیل نتونست به اون هدفی که میخواست به ایران ضربه بزنه. اسرائیل که عرض میکنم یعنی آمریکا، خود اسرائیل که چند روز هم دووم نمی آورد. آمریکا با تمام قدرتی که داشت اومد وسط، با تمام توانش وارد شد و نتونست این کار انجام بده و اسرائیل هم به اسم اسرائیل تموم شد دیگه. ایران اومد تو روز پنجم ششم کاری کرد که اینها به غلط کردن افتادن، یعنی درخواست آتش‌بس دادن که نهایتاً هم آتش‌بس یه طرفه برقرار شد. ببینید آتش‌بسی که برقرار شده اینجوری بوده که ترامپ پیشنهاد آتش‌بس رو میده، مثلا نتانیاهو قبول میکنه، میگه اگر ایران تا ساعت 7 به ما حمله نکنه، 7 به بعد فلان روز، ما هم دیگه به این آتش‌بس پایبند خواهیم بود. ایران چیکار کرد؟ بین 5 تا 7 مثلا اومد آخرین ضربه‌ش هم زد و بعد ادامه نداد، یعنی رسما آتش‌بس رو نپذیرفته. اون آتش‌بس پایبند مونده ایران هم. خب اینها وقتی نتونستن کار ایران رو یسره کنن، به قول خودشون مجبورن یه حفاظی واسه اسرائیل درست کنن. برنامه‌شون تو 1 سال 2 سال گذشته همین بود، بیان کشور رو تجزیه کنن، سوریه رو، و حفاظ بسازن برای اسرائیل. خب چرا؟ چون در آینده آمریکا به جنگ‌های دیگه وارد میشه، با چین، روسیه، جای دیگه ناتو درگیر میشه، آمریکا مجبوره بره. دیگه کسی نیست که اینجوری از اسرائیل حمایت همه جانبه داشته باشه که تو این 2 سال انجام شد. کل هژمون غرب از اینها حمایت کردن. و اگر حافظی نداشته باشه، محافظی نداشته باشه، خب ایران و یارانش در منطقه میرن سراغش. تعارف هم ندارن، جنگ‌های منطقه‌ای هست و داره به جنگ‌های جهانی کشیده میشه. وقتی بحث جنگ جهانی هست یعنی کشورها میرن به سمت تغییرات مرزی و سرزمینی، گسترش پیدا میکنن، کم میشن، نابود میشن. شما برید ببینید جنگ جهانی اول و دوم چه اتفاقی افتاد. این کشورهای عربی هست که الان جنوب ایران هستن، جنوب خلیج فارس دم در آوردن. فقط خدا به دادشون برسه. تو جنگ‌های جهانی کی میخواد از اینها حمایت کنه؟ قیافه اینها دیدنی میشه، بخش زیادی از اینها ناپدید میشن. اینو من به شما قول میدم. تا بعد از جنگ‌های جهانی قدرت‌های پیروز دوباره بیان اینها رو به قول معروف مرزبندی کنن. حالا اونجا آیا اینها دوباره کشور مستقل بشن یا نشن، اینها همه بر عهده اون قدرت‌ها یا هژمون‌های پیروزه. تو جنگ جهانی اول و دوم اونها اومدن تقسیم کردن و در جنگ جهانی سوم که انشالله محور شرق و در رأس اون هژمون ایران جز پیروزهای اصلی این ماجرا هست، اینها هستن که میان برای خودشون مناطق مختلف رو تقسیم میکنن. چیز طبیعی در دنیا در طول تاریخ بوده. حالا شاید برخی از دوستان باورشون سخت باشه ولی این اتفاق میفته. خواهید دید هژمون غرب داره ضعیف میشه. عرض کردم تا قبل از که اسرائیل تو ایران این عملیات نظامی انجام بده، اینها میخواستن یک محافظی درست کنن، اما بعد از شکستی که اسرائیل از ایران خورد برنامه اینها هم تغییر کرد. چون منطقه ما به 2 دسته تقسیم شد. یک بخش ایران بود و یارانش در محور مقاومت و نماینده اسلام شیعی، طرف مقابل اسرائیل بوده. هژمون غرب یک سری کسایی که میگفتن، این تمام دنیا میگفتن اینها قلدرن، اینها ظالم هستن، جنایت میکنن و تنها کسی که جلوش ایستاده ایرانه. شما میبینید در تمام منطقه و دنیا تعداد زیادی از مردم، شهروندان کشورهای مختلف عاشق ایران میشن. پرچم‌های ایران، جمهوری اسلامی ایران، نه اون پرچم‌های قدیمی، در سراسر دنیا بلند میشه، ازش حمایت میکنن. در کشورهای اروپایی و حتی خود آمریکا. توی منطقه چه اتفاقی میفته؟ ما با یک موج بزرگی همراه بودیم که همه میگفتن ما میخوایم شیعه بشیم، یعنی از نظر سیاسی شیعه هستیم. ویدیوهاشون رو همشون پخش میکردن. خب حالا در ادامه چه اتفاق میافتاد؟ اگر آمریکا میخواست این طرح رو ادامه بده، در واقع این جبهه، این 2 قطبی تقویت میشد. یعنی یک طرف ایران بود و روز به روز قوی‌تر میشه، و آمریکا و اسرائیل که مجبور روز به روز ضعیف‌تر بشه چون جبهه‌های جدیدی براش باز میشه. از این ورم محور شرق از ایران حمایت میکنه و اون جو داخل ایران هم کامل تغییر کرد بعد از جنگ. خیلی‌ها میگفتن نه سوریه، نه لبنان، نه فلان. الان همشون فهمیدن که ایران در زمانی که در سوریه بود کلاً 2000 خورده شهید داده بود. ما در این جنگ 12 روز مثلا بالای 1000 نفر شهید دادیم که بیشترش هم غیر نظامی بودن. مردم دارن اینو میبینن دیگه. خب ما اگر در سوریه باشن، ایرانی‌ها میگن اونجا اگه بودیم، لبنان حفظ کرده بودیم، امروز چنین هزینه‌ای نمیدادیم. این 2 قطبی تو کل منطقه داره پخش میشه. از اون ورم ضربه هایی که ایران زد باعث شد که هیمنه اسرائیل فرو بریزه و دولت‌های مثل ترکیه اینا به جنب و جوش بیفتن، چون اگر عقب بیفتن حاکمیت‌هاشون نابود میشه، اصلا زیر مجموعه ایران میره. خودشون میدونن. حالا اینجا چه اتفاقی بیفته؟ اینجا مجبورن بیان دوباره یک 2 قطبی درست کنه. یعنی آمریکا بارها میخواست این طرح اجرا کنه، الان شده اولویتش اینه که بیاد یک 2 قطبی اسلامی درست کنه. یعنی یک اسلام اهل سنت، حالا مثلا میگم
سلفی یا اخوانی بذاره جلوی اسلامی که خوانش شیعه داره. در گذشته بارها اومد این کار انجام بده، خب نتونست. الان مجبور به صورت سخت افزاری این کار انجام بده. این نرم افزاری جواب نمیده. حالا به سوریه چه ارتباطی داره؟ برگردیم تا حوادث سوریه. بذارید همین اول بهتون بگم اتفاقی که تو سوریه افتاد یک رزمایش بزرگ بود. یک رزمایشی بود که آمریکا با تروریست‌ها که میشه نیروهای نیابتی هژمون‌ها، ببینید تروریست‌ها در هر عصری در هر دوره نیروی نیابتی بودن. حالا اسمشون فرق می‌کرد. یه موقع دزد دریایی بهشون میگفتن، یه موقع دزدای سر گردنی میگفتن، غارتگر میگفتن، تروریستن دیگه، ناهنجاری ایجاد میکنن، ناهنجاری‌های امنیتی. اینها تو دوره ما هم نیروی نیابتی آمریکا محسوب میشن. توی چند روز گذشته چه اتفاقی افتاد؟ ظرف 2-3 روز نزدیک به 150,000 نفر تا نزدیک به 170,000 نفر از سراسر سوریه و عربستان و کشورهایی مثل اردن به صورت هماهنگ جمع شدن توی منطقه سویدا، اطراف سویدا. و آمریکا اومد اینو مدیریت کرد. یعنی اسرائیل به راحتی میتونست این یگانهایی که از این مردم سوریه دارن میاد اینها رو بمباران کنه، هرچند که برخی از این قبایل بمباران کرد و نزدیک به 2000 تا کشته دست اینها گذاشت، اما جلوشو نگرفت، راحتی گذاشت بیاد. جولانی اومد مدیریت کنه. وظیفه جولانی این بود که بیاد اینها مدیریت کنه، نذار اینها به یک جنگ داخلی منتهی بشن. اما یک عملیات عجیب و غریب رسانه‌ای رخ داد و در کنارش یک عملیات روی زمین رخ داد. نزدیک به 150 تا 200,000 نفر آدم رو جمع کردن تو یک منطقه ظرف 2-3 روز. این شما رو به یاد چی میندازه؟ ببینید هدف گذاری که انجام شده رو دقت کنید. اسرائیل رسما وارد سوریه شده، رسما در 5 کیلومتری 10 کیلومتری دمشق داره دور میزنه. بالگرداش بالای سر شهرهای سوریه مثل دمشق پایتخت سوریه دارن پرواز میکنن. جنگنده‌هاش دارن این یگانه‌های قبایل عرب و حتی تحریر شام رو بمباران میکنن، اما هیچ کس حرفی از اسرائیل نمیزنه. یک گلوله به سمتش شلیک نشد. همه یک هیجانی در داخل سوریه شکل گرفته، قبایل اومدن وسط، قهوه‌ها رو ریختن که آقا ما باید هر جوری شده بریم سراغ این دروزی‌ها، اینا کافرن، اینها میخوان سوریه رو نابود کنن. از عربستان سعودی بگیرید، از سراسر سوریه، از مرز ترکیه، اتوبوس‌ها رایگان نیروها رو برمی‌داشتن میآوردن اینجا پیاده می‌کردن. شما می‌دیدید فیلم‌هایی که اومده بیرون در خود سوریه، ببینید پیکاپ‌های جدید، لندکروزرهای جدید، همشون سال 2024 2023 اینها جدید، به تعداد زیادی، 10,000 تا، حتی من میتونم بهتون بگم هزارانش، اینجوری بگیم شاید هضمش راحت‌تر باشه ولی بیشتر از این حرف هست. 10,000 تا پیکاپ از سراسر سوریه مردم شروع کرد جمع کردن. سوریه که مشکل بنزین داشت، سوریه که مشکل سوخت داشت، سوریه که مشکل غذا داشت. پیش از این ناآرامی ها اصلا بهانه شروع این ناآرامی ها چی بود؟ قبایلی بودن که گشنگی میکشیدن یا دنبال قدرت بودن، حمله کردن، غارت کردن همدیگه رو. و شما میبینید علت این حمله و غارت نبود برق و گاز و نمیدونم شاخصهای اولیه زندگی حتی برای سیر کردن شکم خودشون بود. در کنار شما میبینید قبایلی بودن که بسیار ثروتمند شدن تو این اتفاقات اخیر 1 ساله و به صورت عجیبی بهشون امکانات دادن، امکانات خیلی عجیبی، از جمله همین پیکاپ هایی که عرض کردم. و اینها خط مقدم کسایی بودن که نزدیک به 150,000 نفر ظرف 2-3 روز تو سوریه جمع کردن. یک لشکرکشی بسیار بسیار عظیم و پیچیده. شما ببینید به صورت رسانه‌ای کنترلش کردن، جولانی و خانواده‌اش برداشت فرار کرد از دمشق، اما نذاشتن این بحران از کنترل خارج بشه. تا حالا که نذاشتن. دیروز اعلام کردن، یعنی خود آمریکایی‌ها اعلام کردن که نیروها عقب نشینی کنن، اسرائیل اعلام کرد که عقب نشینی کنن، جولانی دستور داد عقب نشینی کنن و بخش زیادیشون برگشتن، هرچند که امروز دوباره ادعای این بحران ایجاد کردن. به احتمال زیاد اگر ایران دخالت نکنه، اگر کسی دخالت نکنه، ظرف 1-2 روز این بحران حل میشه، جمع میشه میره و یک رزمایش برگزار شده بود. حالا این اتفاق چیه؟ شما دقت کنید، در همسایگی سوریه عراق شیعه رو داریم و این نیروهایی که اینجا جمع شدن و به راحتی قابل کنترل هستن توسط آمریکا و نیروهای آمریکایی که در سوریه هستن، به راحتی میتونن 200,000 نفر آدم رو جمع کنن، 3 روزه برسن تو استان علمبار عراق. داعش چیکار کرد؟ حمله کرد به عراق، یادتون میاد؟ شبیه همون طرح ولی با مقیاس بسیار بزرگتری قرار اجرا بشه. داعش با 2-3 هزار نفر شروع کرد حمله کردنش رو، اما شما 150,000 تا نیرو در نظر بگیرید بریزه تو عراق. و چه اتفاقی بعدش میفته؟ شروع میکنن پاک کردن، اومدن جلو
دو قطبی درست میکنن، دو قطبی اهل سنت و شیعه. چطوری درست میکنن؟ همونجوری که با دروزی ها درست کردن. دروزی ها که مردم سوریه بودن، که علوی ها که سوری بودن، که کاری کردن مردم سوریه کمتر از 9 ماه همدیگه رو غارت کنن، تیکه پاره کنن. همین طرحو میخوان در عراق پیاده کنن، همین طرحو میخوان در ترکیه پیاده کنن. این دولت ترکیه احمقه، نمیفهمه. مطمئن باشید اگر اینها بیان بخوان به سمت عراق برن، حالا محور مقاومت و ایران وارد بشه و جلوی اینها رو بگیره، این وحوشی که جمع شده این برابر به اسم تروریسم سراغ ترکیه خواهد رفت، سراغ اردن خواهد رفت، سراغ مصر خواهد رفت. به همین دلیلی که الان میبینید پادشاهی اردن مرزها رو به شدت بسته و نمیذاره کاری انجام بدن، یعنی اینها رد بشن از این مرزها برن. کسانی که تو 2 سال گذشته این کشورهای عربی، ببینید گفتم از عربستان اومدن تا ترکیه تا مصر، حتی اینها نرفتن واسه این مردم غزه یک به قول معروف پرچمی تکون بدن. این مردم کشورهای منطقه، ما میگیم حاکمان نادان یا خائن عربی، اما امروز داریم میبینیم که بخش زیادی از مردم این کشورها هم، بخشی از این مردم، حالا نمیگم زیاد، اقلیت هم باشه حداقل 20%، من که برخی از کشورها تا 80% هم میاد مثل عربستان، اینها در مقابل جنایت هایی که در غزه اتفاق افتاده لال بودن، تکون نخوردن، اما ظرف 24 ساعت تا 48 ساعت ریختن تو سوریه. 2 سالش اهل سنت رو در غزه تیکه پاره کردن، اینها جلو نیومدن. چه کار زیر ساختی انجام شد که اینها ظرف مدت 48 ساعت ریختن تو سوریه؟ خیلی مهمه به این حرف فکر کنید، به این مطالب فکر کنید. و اینم یادتون باشه اینها خصوصا اسرائیلی ها و آمریکایی ها دنبال ایجاد بازی های آخرالزمانی هستن، یعنی دوست دارن بیان یک صوفیانی قلابی غالب کنن به مردم منطقه، دوست دارن امام زمان قلابی غالب کنن به مردم منطقه. الان برای اینکه اون 2 قطبی ایجاد بشه به شدت نیاز دارن که شرایط ببرن به سمت شرایط آخرالزمانی. شما دیدید دیگه در جنگی که بین ایران و اسرائیل اتفاق افتاد، رسانه ها چه در داخل ایران و چه در خارج از ایران در منطقه سریعا رفتن سراغ احادیث آخرالزمانی، به شدت هم استقبال شد، مردم منطقه استقبال کردن. حالا شما ببینید اینها میتونن به راحتی از این فرصت استفاده کنن، یه صوفیانی هم بیارن بالا. ببینید بحث مذهبی ما نمی‌کنیم، ما بازی‌های مذهبی هست که آمریکایی‌ها میخوان راه بندازن. 2-3 سال پیش من بعد از زلزله ترکیه داد زدم، فریاد زدم، حتی از قبلش گفتم آقا اینها شروع کردن جابجایی تروریست‌ها. به والله یکی اهمیت نداد به این مطالب و دقت نکردش. میگفتن نگه میشه 150,000 تا تروریست ببرن تو اونجا ما نفهمیم. آقا بردن، نفهمیدید، آموزش هم دادن، یا نخواستید بفهمید یا گزارش‌هایی بهتون دادن ناقص بوده. حالا رده‌های مختلفو دارم میگم، شخصو نمیگم. حالا بگی آقا تو داری با دبیر مثلا شورای عالی امنیت ملی حرف می‌زنی، نه، کلا میگم اون عزیزانی که تو بخشای امنیتی بودن و تحلیل‌ها رو دنبال می‌کردن. سر مسائل دیگه بارها به من گیر دادید چرا این مسائل به چشمتون نیومد. و این عقبه رو شما داشته باشید دارن به سمت یعنی یک رزمایش بزرگ در سوریه بوده، اینها بازم کنترل میشن. ببینید همزمانی که اینها اومدن سمت سویدا، کردهای کردستان سوریه یا اون پیککی که خودش هم تروریسته گفتن سمت شهرهای دیگر مثل رقه، می‌خواستن حتی سمت حلب هم برن یه کاری اونجا هم انجام بدن. باز هم این سوریه‌ای ها به عین خیالشون نبود، انگار همه اینها رو مسک کردن، بیهوش شدن، همشون کنترل رو از راه دور دارن میرن سویدا. این چه کاری اتفاق افتاده که اینها رو اینجوری داره کنترل میکنه؟ و به زودی اینها سمت عراق و هشت شعبی و شیعیان عراق هم خواهن فرستاد، یعنی میان از این فرصت استفاده کنن. این آخرین تیری هست که آمریکا در کمانش داره برای کنترل منطقه، یعنی آشوب سازی منطقه. یک چیز دیگه، یک قمار خیلی خطرناکه. ببینید همین قضیه سوریه اگر ایران زرنگ باشه وارد بشه، محور مقاومت وارد بشه، اینها ممکنه کار از دستشون خارج بشه. یعنی برعکس اون چیزی که انتظار دارن، به جایی که اینها این رزمایش یک دفعه تبدیل بشه به یک شورش سراسری. خیلی مهمه. حالا امیدوارم کسی تو ایران حواسش به این باشه بخواد کاری کنه. ببینید یمن داره موشک میزنه به اسرائیل، آمریکا و اسرائیل هیچ کاری نتونستن بکنن. چند ساله داره موشک میزنه، نتونستن جلوشو بگیرن. آمریکا رسما حمله کرد بهش، مجبور شد یه طرف آتش بس بیاد بیرون و بیان کرد اولین روزی هم که حمله کرد گفت ما می‌خوایم بریم جلوی موشک پراکنی انصارالله بگیریم که اونا میگن حوثی ها، و بعدش اینها رو از بین ببریم و بعدم بیایم سراغ جای دیگه که حالا بحثشون ایران بود.
مجبور شدن شکست خوردن. آخر سر ترامپ اومد گفت آقا ما با حوثی‌ها پیروز شدیم علیه حوثی‌ها و اینها دیگه قرار نیست به که کشتی‌های ما حمله کنن. آقا چیکار کشتی تو داشت؟ از اول یه کشتی دیگر داشت میزد. از اول کشتی‌های اسرائیل میزد. تو وارد جنگ شده کشتی شما رو زد. تو رفتی آش ریخته رو داری نصر امامزاده میکنی. برای ایران هم همین اتفاق افتاد. تو ایران هم اینها مجبور شدن مانور اون بمباران تأسیسات هسته‌ای بدن، هرچند که هنوزم اعتقاد دارم اگر ایران به سلاح هستی دست پیدا میکرد اینها حمله به کشور ما رو الان نمیتونستن انجام بدن. برنامه‌شون این بود که اینها بیان حملهشون رو بعد از عاشورا تاسوعا و بعد از اربعین حسینی انجام بدن، یعنی در زمان اربعین که مردم سرگرم اربعین هستن، فرمانده ها رفتن زیارت اربعین، پیاده روی اربعین، اینها بیان این عملیات تو ایران انجام بدن. در مورد طرح خاورمیانه جدیدی که اینها با این تروریست های سوری میخوان رقم بزنن و اون اتفاقاتی که در ایران افتاد صحبت خواهیم کرد. اما فقط اینو بدونید تمام برنامه‌اش اینه که این نیروها رو آماده کنن به صورت آزمایش‌های مختلف بریزن تو کشورهای منطقه، اونهایی که دشمن اینها محسوب میشن، یاران ایران و یاران محور مقاومت هستن. این همون آزمایشی است که آماده کردن. اصل برنامه امروز اینه. حالا زیر مجموعه‌های فراوانی داره، یعنی این چیزی که خدمتتون عرض کردم روی کاره. لایه‌های مختلفی همین پایین داره که اینها بخش‌های مختلفی دارن. مثلا هر کشور اروپایی کجا باید کار کنه، مسیر حرکتی اینها به کدام سمت خواهد بود، آیا در روزی‌ها تنها قربانی‌های این برنامه هستن یا نه این آزمایش اتفاق میفته تکرار میشه. اینها رو در برنامه‌های بعدی خدمتتون عرض میکنم. حوادث سوریه بسیار مهمه، بسیار حیاتیه. کاش اون زمانی که اون تهدیدها رو میذاشیم اهمیت بهش میدادن، اون موقع اگر گوش میکردن هرگز سوریه سقوط نمیکرد. گوش نکردن سوریه سقوط، کاش الان شنیده شه. امیدوارم که با کمک شما دوستان این مطالب منتشر شه و به دست کسایی که اهلش هستن برسه. من میتونستم، یعنی باید این کارو میکردم، طبق دستور دکتر نباید صحبت کنم، باید میذارم هوش مصنوعی صدا رو به صورت هوش مصنوعی ضبط کنه مثل برنامه‌های قبلی پخش بشه. اما چون حوادث سوریه به شدت مهمه، با این نقص صحبت و گفتمانی که هست ممکنه مسخره‌ام بشم، مجبور شدم بیام صحبت کنم، تحلیل و ارائه بدم که دوستان در جریان قرار بگیرن. شوخی بردار نیست، منطقه به شدت بحرانیه و حتی اگر آرام هم بشه یک خبر بدتری هست از نسبت به الانی که آشوب در سوریه وجود داره. یعنی آرام شدن سوریه یعنی آمادگی برای حملات به مراحل بعدی. حالا اون مراحل بعدی چی هست در جلسات بعدی خدمتتون عرض میکنم، اگر دیده بشه ویدیو و استقبال بشه، اگر نشه که اصلا میذارمش کنار، دیگه مهم نیست. وقتی گوش نمیدن چرا باید صحبت کنی؟ اون کسی که کارشو داره انجام میده خوب بلده و طراحیاشو انجام داده. بخش دفاعی ما باید وارد عمل بشه. یک بخشیشی که متاسفانه میان از تحلیل ها استفاده میکنن، منبع رو نمیگن، صدا شنیده نمیشه. خودشون هم که میان مطالب کپی میکنن تا یه حد کپی فقط میتونن انتقال بدن، بالاتر هیچی میمونن و مطلب ناقص میمونه، منتقل نمیشه. این اتفاقات میفته. خیلی ممنونم از همه دوستانی که تا اینجا همراه ما بودید. امیدوارم هر جا هستید در پناه خدا باشید. اتفاقات مهمی میفته، اما یه نکته هم عرض کنم، وارد مباحث آخرالزمانی داستان طور نشید که آقا برق قطع میشه، آب قطع میشه، نمیدونم فضایی‌ها میان، اینا رو بذارید فعلا کنار. ما تو بحث ژئوپلیتیک و واقعیت منطقه داریم صحبت میکنیم. بله، اگر انشالله مباحث ظهور نزدیک باشه که هست، انشالله اتفاقات ماورایی خواهد افتاد، ولی هنوز چیزی مشخص نیست. که ما باید بر اساس منطق و عقل خودمون جلو بریم، بر اساس شرایط ژئوپلیتیک منطقه جلو بریم. ولی خب اون احادیثی که به ما رسید نشون میده که شرایط بسیار نزدیک هستن، ولی نباید فعلا تطبیق بدیم. حالا این مباحث رو در جلسات مختلفی بحث کرد. فقط لطفاً کانال رو به دوستانتون معرفی کنین، لایک، سابسکرایب، کامنت فراموش نشه. خیلی ممنونم از دوستانی که پیام میذارن. حتما سعی میکنم همه پیام ها رو مطالعه کنم. اگر جواب ندارم لایک رو میکنم که ببینید پیامتون رو خوندم، اون تیکو میذارم. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. از ما حمایت کنید، از کانال حمایت کنید. لینک حمایت در بخش توضیحات است. یا علی، خداحافظ.